میخوایم در مورد چربی های دور کمر و اطراف کمر با هم صحبت کنیم. متاسفانه اونها رو خیلی جدی نمیگیریم، اما میتونن خیلی برامون خطرناک باشن و حتی ما را تا سرحد مرگ هم ببرن. پس تا آخر ویدیو با من همراه باشید تا کامل بیایم این نوع چربی ها رو بشناسیم. درود بر شما عزیزان دل، من دکتر امیرحسین ربیعی هستم و خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از کانال دکتر امیر. یکی از معیارهامون برای سنجیدن یک فرد، اینکه آیا اون شخص سالم هست یا نیست، چیه؟ اونم اینه که فرد رو میبینیم چاقه پس ناسالمه، حالا فیت اوکیه پس حالش خوبه و سلامتش اوکیه، یا خیلی لاغر هست و یک چیز دیگه در مورد اون میگیم. اما باید دقت کنیم که یک معیار خیلی مهمتر برای سلامتی افراد وجود داره. درسته که چاقی و یا حتی شکم داشتن میتونه نشان از یک سری علائم و بیماری های دیگه بهمون بده، اما یک مورد خیلی مهمتر هست. اونم چیه؟ اونم چربی های اطراف و دور کمر هست. و در مردان اگر بیشتر از 101 سانتی متر و در خانم ها و در زنان هم بیشتر از 89 سانتی متر باشه، هر 1 سانتی مترش میتونه نشان از خطرناکتر بودن و داشتن یک سری علائم دیگر هم باشه. ببینید، چربی های اطراف و دور کمر چربی هایی هستن که با چربی های احشایی در رابطه خیلی مستقیمن و نباید این چربی ها رو با چربی های سطحی شکم و پهلو یکسان در نظر بگیریم. اگر نمیدونید که چربی های احشایی چی هن و چه فرقی با چربی های سطحی پوست ما دارن، یه ویدیو ساختیم که این بالا براتون قرار داده میشه، برید ببینید و نهایت اطلاعات رو در مورد این موضوع کسب کنید. ببینید، چربی های احشایی بدن ما دو تا هشدار دارن بهمون میدن. یک، اینکه بدنمون در معرض التهابه و دو، اینکه بدنمون آماده مبتلا شدن به دیابته و در واقع میشه گفت دوره پیش دیابت رو داره بهمون نشون میده. علاوه بر این نشانه ها، وجود چربی های احشایی میتونه منجر به مشکلات قلبی و اعضای داخلی بدن و همچنین سرطان روده بزرگ هم بشه. علاوه بر این موارد و نشانه ها، چربی های احشایی میتونن احتمال مبتلا شدن به مشکلات قلبی و دیگر اعضای بدن و ارگان های بدن رو تا 3 برابر و همچنین میتونن منجر به سرطان سینه و سرطان روده بزرگ هم بشه. حالا چربی های احشایی چطوری به وجود میان؟ ببینید، چربی های احشایی چربی های هورمونی هستند که دو تا از هورمون هایی که مهمترین تاثیر و بیشترین تاثیر رو بر چربی های احشایی دارن چی هستند؟ هورمون کورتیزول و هورمون انسولین. هورمون کورتیزول رو شاید اسمش رو شنیده باشید. یکی از مهمترین دلایل افزایش هورمون کورتیزول ترشح و فعالیتش اونم چیزی نیست جز استرس. ببینید، زمانی که شما استرس داشته باشید، هورمون کورتیزول ترشح میشه. حالا هورمون کورتیزول چی کار میکنه؟ هورمون کورتیزول در واقع بدن شما رو در یک حالت آماده باش قرار میده و برای اینکه بدن شما رو به این حالت در بیاره، میان از پروتئین های بدنتون استفاده میکنه. پس شما یک سری پروتئین های مورد نیاز بدنتون رو از دست میدید، نمیتونید وارد کلی از اون پروتئین استفاده کنید و همچنین یک ضررهایی از اون جهت بهتون میزنه. علاوه بر این، زمانی که شما قند و چربی استفاده میکنید، برای اینه که به عنوان انرژی ازشون استفاده کنید و این قند و چربی که شما استفاده نکردید، به جاش رفتید از پروتئین استفاده کردید، به دو تا شکل ضرر میزنه. یک، همونطور که گفتیم اون پروتئینی که نیاز داریم از دست رفته. دو، اینکه اون قند و چربی که خوردیم در بدنمون ذخیره شده و اینها در کجا ذخیره میشن؟ 99% افراد در شکم و پهلو و این ناحیه. پس سعی کنید تا جایی که میتونید از شرایط استرس دور بشید، از آدم‌هایی که براتون استرس ایجاد میکنن دور بشید و یه زندگی آروم و راحت‌تری رو داشته باشید. یکی از دلایل دیگری که باعث افزایش میزان و سطح کورتیزول میشه چیه؟ اینی که خانم‌ها بعد از اینکه یائسه میشن و دیگر عادت‌های ماهانه‌شون از بین میره، هورمون استروژن و پروژسترونی که در بدنشون وجود داره کمتر میشن و اونها دارن تبدیل به کورتیزول میشن و این متاسفانه یک چیزیه که اتفاق میفته و نمیتونید خیلی جلوش رو بگیرید و سعی کنید تغذیه‌تون رو درست کنید تا جایی که میتونید از استرس دور باشید و یه زندگی سالمتری رو داشته باشید. و اما در مورد انسولین، ببینید، زمانی که شما از قندها، شکرها، کربوهیدرات‌ها استفاده میکنید و اینها رو به بدنتون میرسونید، بدن مجبور میشه برای اینکه بتونه اونها رو حذف و جذب بدنش کنه، باید چیکار کنه؟ باید بیاد انسولین رو ترشح کنه و زمانی که انسولین در بدن ما ترشح بشه،
یک سری اتفاقات در بدنمون میفته، بدنمون داره اینها رو جذب بدنمون میکنه و این باعث بزرگتر شدن بخش شکم و پهلو میشه و هم میتونه باعث افزایش چربی‌های احشایی هم باعث افزایش چربی‌های سطحی بدن ما بشه. پس سعی کنید تا جایی که میتونید از غذاهای شیرین و غذاهایی که در واقع شکر و کربوهیدرات و قندش خیلی بالا هست اونها رو بذارید کنار. در عوضش میتونید از رژیم‌های کتوژنیک یا رژیم‌های دیگر استفاده کنید که اگر نمیدونید رژیم کتوژنیک چیه، ویدیوشو این بالا ساختیم که میتونید بعداً مشاهده کنید و نهایت استفاده رو ببرید. همچنین 2 تا ویدیو مرتبط روی تصویر مشاهده میکنید که میتونید ببینید، استفاده کنید، نهایت لذت رو ببرید و به زندگی سالم هم سلام کنید. مرسی که همراهی میکنید. روزتون